حکایت در فضیلت خاموشی و آفت بسیار سخنی. چنین گفت پیری پسندیده دوش، خوش آید سخنهای پیران به گوش. که در هند رفتم به کنجی فراز، چه دیدم پلیدی سیاهی دراز. تو گفتی که افریت بلقیس بود، به زشتی نمودار ابلیس بود. در آغوش وی دختری چون قمر، فرو برده دندان به لبهاش در. چنان تنگش آوردن در کنار، که پنداری الله یخش نهار. مرا امر معروف دامن گرفت، فضول آتشی گشت و در من گرفت. طلب کردم از پیش و پس چوب و سنگ، که ای ناخدا ترس بینام و ننگ. به تشنیع و دشنام و آشوب و زجر، سپید از سیه فرق کردم چو فجر. شدان ابر ناخوش ز بالای باغ، پدید آمدان بیزه از زیر زاغ. ز لا حولمان دیو هیکل بجست، پری پیکر اندر من آویخ دست. که ای زرق سجاده زرق پوش، سیه کار دنیا خر دین فروش. مرا عمرها دل ز کف رفته بود، بر این شخص جان بر وی آشفته بود. کنون پخته شد لقمه خام من، که گرمش بدر کردی از کام من. تظلم برآورد و فریاد خواند، که شفقت بر افتاد و رحمت نماند. نماند از جوانان کسی دستگیر، که بستاندم داد از این مرد پیر. که شرمش نیاید ز پیری همی، زدن دست در ستر نامحرمی. همی کرد فریاد و دامن به چنگ، مرا مانده سر در گریبان زننگ. فرو گفت عقلم به گوش ضمیر، که از جامه بیرون روم همچو سیر. نه خصمی که با او برایی به داو، بگرداندت گرد گیتی به گاو. برهنه دوان رفتم از پیش زن، که در دست او جامه بهتر که من. پس از مدتی کرد بر من گذار، که می دانیم گفتمش زینهار. که من توبه کردم به دست تو بر، که گرد فضولی نگردم دگر. کسی را نیاید چنین کار پیش، که عاقل نشیند پس کار خیش. از آن شنعت این پند برداشتم، دگر دیده نادیده انگاشتم. زبان در کشر عقل داری هوش. چو سعدی سخنگوی ورنه خموش.